از دیدنت خیلی قصه‌م میگیره. یادم تو همه مراسمای فامیل همه چشا رو تو بود. همه دخترها میخواستن شبیه تو باشن، مثل تو لباس بپوشن و موهاشونو مثل تو بکنن. اما کدوم دختری میتونست مثل تو باشه؟ با اون همه تلاش بازم کسی نمیتونست به پات برسه. وقتی انقدر ساکت و افسرده میبینمت باور کن خیلی دلم میگیره. زندگی باهات خوب تا نکرد، اما تو هم با زندگی خوب تا نکردی. زندگی یه فرصت دیگه بهت داد، اما تو معلوم نیست از چی میترسی. اگه یکم همت میکردی همه چی درست میشد. زندگی دوباره جون میگرفت، دوباره میخندیدی. واقعا اگه همت میکردی تموم قصه هاتم تموم میشد.